در آذربایجان بزرگ عاشقی داشتیم به نام عاشق خانلار که زاده روستای علی مردانلی از منطقه تووس بود در آذربایجان و ایشون در سال 1998 در 48 سالگی در باکو چشم از این جهان فرو بست، در حالی که داشت هوای گرایلی رو می نواخت و آوازی می خوند که من ترجمه فارسیش رو برای شما می خونم. بیتی به این شکل که قلبم بی تو هیچ خنده سر نداد و آب روان چشمانم زدوده نشد. لیلی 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 و در همین حال جان به جان آفرین تسلیم کرد. و دیدن این تصویر من رو به یاد لحظات پایانی منظومه لیلی و مجنون نظامی انداخت، جایی که مجنون درد کشیده و به قول خود نظامی آن سوخت خرمن زمانه شد خرمنی از سرشکدانه. شبیه یک خرمنی از اشک شد اون مجنونی که زمانه خرمنش رو سوزونده بود و خودش رو نالان و دردمند به خاک لیلی رسوند و روی خاک لیلی افتاد و دعا کرد و از خداوند خواست که جونش رو بگیره و از این درد زندگی نجاتش بده. چند بیت از پایان منظومه لیلی و مجنون و لحظه مرگ مجنون بر خاک لیلی رو براتون میخونم. میفرماید که آن سوخت خرمن زمانه شد خرمنی از سرشک دانه، جانی ز قدم رسیده تا لب، روزی به ستم رسیده تا شب. نالنده ز روی دردناکی آمد سوی آن عروس خاکی یعنی لیلی. غلتید چو مور خسته کرده، پیچید چو مار زخم خورده. مثل یک مور زخمی اونجا به خودش غلتید روی گور لیلی و مثل یک مار زخمی به خودش در غلتید. بیتی دو سه زار زار برخواند، اشکی دو سه تلخ تلخ بفشاند. برداشت به سوی آسمان دست، انگشت گشاد و چشم بربست. دعا کرد کی خالق هرچه آفریده است، سوگند به هرچه برگزیده است. که از محنت خویش وارهانم، در حضرت یار خود رسانم. آزاد کنم ز سخت جانی، و آباد کنم به سخت رانی. این گفت و نهاد بر زمین سر، وان تربت را گرفته در بر. چون تربت دوست در بر آورد، ای دوست بگفت و جان برآورد. مجنون هم ای دوست گفت و لیلی لیلی کنان رفت، همونطور که عاشق خانلار. یادشون گرامی باد و امیده که قدر این عزیزان پاک رو بدونیم.
tapanının laf altında olar, sen ne danıştın dola yaran bir yeri döy, düzünü danış. Başına dolan, neydi, ben düzün değilim, benim yaram orada. Ne senin, ele bakma. İnci yaram, yarası var yüreğimin. Yarım görür aparmında, parası var yüreğimin. Parasından değilim diyeyim ben. Bugün Azerbaycan incə sənətinə, aşıq sənətinə, saz dünyasına ağır, gözlənilməz, qəfil bir zərbə dəydi. Bizim hamımızın əzizimiz, hamımızın qardaşımız, hamımızın xanlarımız, ağır oturan, batman gələn, ləngəri yeriyən, şirin danışan, yağla bal kim həmə